با مقصد تشکل و ترغیب ترجیحات سالم در دوره چرابینی‌ها با استقبال روز جوانان تاجیکستان بخشیده به 75 سالگی ادیب روزنامه‌نگار برنده جایزه اتفاق ژورنالیستان تاجیکستان صدرالدین حسنزاده در ناحیه واسع مسابقه‌های کشاد ورزشی برگزار گردیدند. مورد ذکر است که صدرالدین حسنزاده ورزشکاری معروف نیست، ولی او چون ادیب دلسوز کشور در دوره دستور و هدایت‌های در پیام‌های رهبر دولت ذکر گردیده در جاده رشد این ساحه در ناحیه و مقیاس ولایت ختلان همیشه سهمگذاری می‌نمایند. این چرابینی عمومی ورزشی که با پیشنهاد بخش کار با جوانان و ورزش ناحیه واسع با سرپرستی صاحبکاران و اشتراک ادیب روزهای 20 و 21 اپریل در دهات به نام میرزاعلی ویسف راه اندازی گردید. در آن از اشتراک فعالانه دوستداران ورزش سبک، بازی والیبال و بازی فوتبال از 72 مؤسسه تعلیمی ناحیه گواهیان است که این نمودهای ورزش در دهات‌های دوردست کشورمان سال تا سال رشد نموده ایستادند. گذراندن مسابقه برای با هم آوردن جوانان رو از هر گونه راه‌ها برطرف کردن و در برابر همین باید بگویم که جوانانی که با ورزش مشغول میشوند هیچ وقت آنها با کارهای بیهوده مشغول نمیشوند. برای همین گفته است هر کسی ورزش کرد سالم شود در رأی معنی کسی عالم شود. برای همین من با تشبث صاحبکارای همین دیها تصمیم گرفتیم که در مقیاس ناحیه در بین مکتب‌های تحصیلات میانه عمومی همین مسابقه کلان رو گذراندیم. من از خیلی که شما دیده ساده در میدان دسته‌های والیبال بازان اومدن در اینجا 18 دسته اشتراک دارند. خب در اینجا ورزش سبک دسته شده است که دویدن با مسافت 100 متر، 200 متر، 400 متر، پریدن با بلندی، پریدن با درازی و کشیدن در توری که این همین از اینجا بهترین جوان مردان رو بهترین دختران رو در این جمهور تیار کرده با مسابقات جمهوری پیشبری میکنه. باز در برابر همین باز همین جوانان همین دیگه تصمیم گرفتن که با روز جوانان باز یک مسابقه کلان جا برگزار می‌گردد. این مسابقه با 75 سالگی زادروز نویسنده معروف تاجیک خب از اتفاق نویسندگان دارنده جایزه به نام ابوالقاسم لاهوتی حسن صدرالدین است و این دین در هفته روز جوانان برگزار گردیده شده است. برای همین ما باید بیشتر جوانان رو با ورزش مشغول کنیم، بیشتر جوانان رو ما هم شاگردان کلانسال ما رو تربیت کنیم که آنها دریای دوستی، دریای مهر محبت نسبت به یکدیگر، مهر محبت داشتن با دیها و جمهوری و تمام همین ساحه‌هایی که مثلا برای انسان ضرور است خصلت‌های بهترین آنها رو ما جمع کرده می‌بینیم. من همین مقصد اساسی مسابقه گذراندن ما این بود. طبق جدول برگزاری مسابقه ها ورزش سبک و بازی والیبال در دهه زرکوران و بازی فوتبال در دهه کدوچی برگزار کرده شد که صدها نورسان و جوانان را به ورزشگاه ها آورده رفت این بازی ها را با ذوق بلند تماشا کردند. جنبسته مسابقه های ورزشی بین نورسان در دهه زرکوران دایر کرده شد. از نام بخش کار با جوانان و ورزش ناحیه و سرپرستان این چرابینی ورزشی به غالبان سپاسنامه و مکافات های پولی تقدیم کرده شدند.